أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمؤمنین ایده الله تعالی به نصر العزیز پس از خواندن شهادتین و استعاذه و سوره فاتحه تلاوت فرمودند. می‌فرمودند امروزها ذکر حضرت عمر در جریان است و وقت وفات حضرت ابوبکر فرا رسید و حضرت عبدالرحمن بن عوف را فرا خواند و ازش پرسید که به من در مورد عمر بگو. حضرت عبدالرحمن بن عوف گفت ای جانشین پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم، سوگند به خدا، نظری که تو راجبش داری او افضل تر از آن است، جز این که وی انسان خشن و تند است. حضرت ابوبکر فرمود وی بدین علت سخت گیر است که میبینید که من نرمخو هستم. اگر امارت به دست او سپرده شود خیلی از عادات خود ترک خواهد گفت، چون دیدم که هنگامی من بر کسی سخت گیری میکنم او سعی میکند که من ازش راضی و خوشنود بشوم. وقتی من با کسی با مرافقت و شفقت برخورد میکنم، عمر به من میگوید که باید با او رفتار خشونت آمیز روا داشته باشم. بعد از این حضرت ابوبکر حضرت عثمان را فراخواند و ازش در مورد حضرت عمر استفسار کرد. حضرت عثمان گفت باطن وی نسبت به ظاهر خوب تر و نیکوست و در میان ما هیچ کس مانند وی نیست. آن موقع حضرت ابوبکر به هر دو صحابی گفت که نباید بابت موضوعی که با شما در میان گذاشتم با کسی حرف بزنید و اگر من از عمر صرف نظر بکنم فقط عثمان را سزاوار این منصب میبینم. حضور فرمودن یعنی در نظر وی هر دو توشان مردمانی بودند که مستحق خلافت بودند. حضرت ابوبکر گفت برایشان لازم است که در دستورهای شما هیچ کمی و کاستی باقی نگذارند. الان آرزوی من این است که از شما جدا بشوم و از یکی از پیشینیان شما بشوم. در روزهای بیماری ابوبکر حضرت طلحه بن عبیدالله پیش وی آمد و بهش گفت که تو عمر را بر مردم جهت جانشین خود برگماشتی، در حالی که میبینی او علی رغم حضور تو با مردم چطور برخورد میکند و آن وقت چه اتفاق خواهد افتاد وقتی او تنها خواهد بود و زمام امور را در دست خواهد داشت. تو با پروردگار خود ملاقات خواهی کرد و او ازت بابت رعیت خواهد پرسید. حضرت ابوبکر گفت کمکم کنید تا بنشینم. حضرت طلحه بن عبیدالله کمک وی کرد تا او بنشیند. سپس حضرت ابوبکر گفت آیا مرا از خدا میترسانی؟ وقتی من با خدا ملاقات خواهم کرد و او از مرا خواهد پرسید من به او این پاسخ خواهم داد من کسی را به جهت خلیفه بر مردم گماشتم که از بندگان تو بهترین بود. سپس حضرت ابوبکر حضرت عثمان را در خلوت فراخواند تا وی
در حق حضرت عمر وصیت بنویسد. بعد از این فرمود بسم الله الرحمن الرحیم. این وصیت ابوبکر بن قحافه به نام مسلمانان است تا همین حد گفته بود و بیهوش شد. حضرت عثمان از طرف خود نوشت من بر شما عمر را جهت خلیفه برگماشتم و من در طلب خیر در حق شما هیچ کوتاهی نکردم. وقتی حضرت ابوبکر به هوش آمد او فرمود هر چه نوشته برای من بخوانید. هنگامی حضرت عثمان برای حضرت ابوبکر خواند او الله اکبر گفت و فرمود به گمان من از تو از این مبادا ترسیده بودید که به رحمت خدا اگر بپیوندم و در مردم اختلاف ایجاد بشود. حضرت عثمان گفت بله همین دلیل بود. حضرت ابوبکر فرمود خدا از طرف اسلام و مسلمانان پاداش خوبی نصیب تو بکند. یعنی حضرت ابوبکر تحریر حضرت عثمان بابت خلافت حضرت عمر را مورد اعتراض قرار نداد. در تاریخ طبری نوشته است که محمد بن ابراهیم بن حارث بیان می‌کند حضرت ابوبکر حضرت عثمان را در خلوت فراخواند و فرمود بنویس بسم الله الرحمن الرحیم. این تعهد نامه از طرف ابوبکر بن ابو قحافه برای مسلمانان است. و اما بعد راوی تعریف می‌کند سپس حضرت ابوبکر بیهوش گشت. بعد از این چنان که قبلا گفتم وقتی بیهوش آمد همان حرفا را گفت و از حضرت عثمان خواست که برایش بخواند و بعد از گوش دادن آن چنان که گفتم حضرت ابوبکر گفت الله اکبر. سپس حضرت ابوبکر فرمود خدا از طرف اسلام و مسلمانان تو را در اعضای این جمله پاداش خوبی ببخشد. حضرت ابوبکر آن تحریر را همانطور که بود باقی گذاشت و در آن هیچ تغییر نکرد. و در یک روایت دیگر اینطور نقل شده است که حضرت ابوبکر حضرت عثمان را فراخواند و آدش خواست که برای خلیفه نام شخصی را پیشنهاد بکند. سوگند به خدا به نظر من تو شایسته هستی که مشورت بدهید. آن وقت حضرت عثمان گفت حضرت عمر. حضرت ابوبکر فرمود بنویس. حضرت عثمان نوشت حتی وقتی برای نوشتن به نام حضرت عمر رسید حضرت ابوبکر بیهوش شد. سپس وقتی بیهوش آمد و فرمود بنویس عمر. در یک روایت نقل شده است که حضرت عایشه می‌فرماید وصیت حضرت ابوبکر را حضرت عثمان داشت می‌نوشت. حضرت ابوبکر بیهوش آمد. حضرت عثمان نام حضرت عمر را نوشت. وقتی حضرت ابوبکر بیهوش آمد او استفسار کرد که چه نوشته؟ و گفت که نام حضرت عمر را نوشتم. حضرت ابوبکر فرمود همان را نوشته ای که بابت آن قصد دارم که بهت بگویم اگر نام خود را نوشته بودی تو نیز سزاوار این کار بودید. در یک روایت مذکور است وقتی حضرت ابوبکر مریض شد وی به طرف حضرت علی، حضرت عثمان و چند افراد مهاجرین و انصار پیام فرستاد و فرمود وقت فرا رسیده است که شما منتظر هستی اما هیچ کس نیست که به شما دستور بدهد. اگر دوست داری از خودتان یکی را انتخاب بکنید و اگر بخواهید به جای شما من یکی را بگزینم. آنها عرض کردند تو باید یکی را برای ما انتخاب کن. او به حضرت عثمان فرمود بنویس این آخرین عهدهای ابوبکر بن ابو قحافه است که واپسین دم زندگی خود کرد و اولین عهدش است که هنگام ورود به دار آخرت کرد به جایی که فاجر آنجا توبه خواهد کرد و کافر ایمان خواهد آورد و منکر اعتراف خواهد کرد و آن عهد بدین قرار است که آنها گواهی می‌دهند که به جز خداوند متعال هیچ کس لایق عبادت نیست و محمد صلی الله علیه وسلم عبد و پیامبر وی هستند و من جهت خلیفه برمیگمارم. سپس حضرت ابوبکر بیهوش شد و حضرت عثمان از خود طرف خود عمر بن خطاب نوشت. بر آن موقع حضرت ابوبکر فرمود رحمت خدا بر تو باد حتی اگر نام خودت را هم نوشته بودی تو نیز شایسته این کار بودید. پس بنویس من بعد از وفات خودم عمر بن خطاب را جهت خلیفه شما بر گماشتم و من برای شما بر انتخاب وی راضی هستم. هنگامی وصیت نوشته شد حضرت ابوبکر فرمود این برای مردم خوانده بشود. سپس
حضرت عثمان مردم را جمع کرد و توسط غلام خود که او وی را آزاد کرده بود نامه‌ای فرستاد. آن موقع حضرت عمر نیز همراه غلام آمد. حضرت عمر به مردم می گفت که باید ساکت بشوید و به سخن جانشین پیامبر گوش بدهید، چون او در خیر خواهی شما هیچ کمی و کاستی نکرد. پس مردم با آرامش خاطر نشستند و جلویشان وصیت خوانده شد. آنها به آن وصیت گوش دادند و اطاعت کردند. آن وقت حضرت ابوبکر به سوی مردم تمایل کرد و از آنها پرسید که آیا از کسی که جهت خلیفه بر شما میگمارم راضی هستید؟ چون من هیچ خویشاوند خود را جهت خلیفه بر شما تعیین نمی کنم. قطعا عمر را به عنوان خلیفه بر شما مقرر کردم، پس او را بشنوید و اطاعت بکنید. و سوگند به خدا من بابت این موضوع خیلی فکر کردم. آن وقت مردم گفتم شنیدیم و اطاعت کردیم. سپس حضرت ابوبکر حضرت عمر را احضار نمود و فرمود من تو را بر اصحاب رسول جهت خلیفه تعیین کردم و به او یعنی به حضرت عمر این وصیت کرد که باید پرهیزکاری را پیشه بکنید، تقوا را پیشه بکنید. سپس فرمود ای عمر، حتما بعضی از حقوق خداوند متعال متعلق به شبگاه هستند و آنها را هنگام روز قبول نمی کند و بعضی حقوق متعلق به هنگام روز هستند که شبگاه آنها را نمی پذیرد و مطمئناً تا زمانی که فرایض به جا آورده نمی شوند او نوافل را نمی پذیرد. ای عمر، آیا نمی بینی کسانی که به دلیل پیروی کردن حق ترازوهایشان سنگین هستند، روز قیامت نیز ترازوهایشان سنگین خواهند بود؟ کسانی که پیروان صداقت هستند روز قیامت ترازوهایشان سنگین خواهند بود. سپس وی فرمود برای ترازو این امر برحق است که فردا همان امر در آن نهاده خواهد شد که سنگین می باشد. ای عمر، آیا نمی بینی که ترازوهای کسانی سبک هستند که روز قیامت ترازوهایشان سبک خواهند بود؟ به دلیل اینکه آنها از باطل پیروی کردند ترازوهایشان سبک گشتند، یعنی آنها از صداقت و راستی پیروی نکردند و نیکیها را به جا نمی آوردند. بدین سبب روز قیامت ترازوهایشان سبک خواهند شد و متعلق به ترازو این امر بر حق است که هرگاه در آن باطل نهاده می شود ترازو سبک خواهد شد. ای عمر، آیا نمی بینید که آیت های مرافقت و ملاطفت همراه با آیت سختی نازل شده است و آیات سختی همراه با آیت نرم من هم تمایل دارند و هم از خدا بترسند؟ به یک سو به نیکی ها رغبت داشته باشند و به طرف دیگر از خدا بترسند و هیچ آرزو نداشته باشند که به خدا متعلق نباشد و نه از امری بترسد که انجام آن در دست خودش است. ای عمر، آیا نمی بینی که فقط به سبب بد اعمالشان خدا ذکر اهل دوزخ کرده؟ پس وقتی تو ذکر آن بکنی باید بگو مسلماً آرزو دارم که من از آنها نیستم و خدا ذکر اهل جنت را فقط به خاطر این کرد که آنها کارهای شایسته انجام دادند و خدا از بدیهایشان گذشته است. پس وقتی ذکرشان را در میان بیاری باید بگو آیا اعمال من همانند اعمالشان است؟ از دل خود بپرس. وقتی زمان وفات حضرت ابوبکر فرا رسید وی گفت مال مسلمانان که در تحویل ماست باید باز بگردانید. نمیخواهم چیزی از آن بگیرم. زمین من که در فلان فلان مقام قرار دارد در عوض آن اموال که من به عنوان هزینه یا نفقه از بیت المال به دست آورده بودم به مسلمانان داده بشود. این قسمت زمین شتر خادم وی که شمشیر او را سیکل میکرد و روسری با ارزش 5 درهم به تحویل حضرت عمر داده شد و وقتی حضرت عمر به اسباب مزبور نگاه کرد گفت وی یعنی حضرت ابوبکر جانشین خود را گرفتار مشقت و سختی کرده است. حضرت خلیفه اول مسیح بیان میکنند که شخصی از حضرت عمر پرسیده بود که شما الان به اندازه زمان جاهلیت تند مزاج نیستید؟ حضرت عمر فرمود تند مزاج هستم، اما در برابر کفار نشان داده می شود. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند مردم به حضرت ابوبکر گفتند که اگر تو
حضرت عمر را جهت جانشین خود تعیین بکنید، این امر باعث برآشفتگی خواهد شد چون وی عصبی است. حضرت ابوبکر گفت خشم وی تا آن وقت می جوشد که من نرم هستم، وقتی من در خواهم گذاشت او نرم خواهد شد. حضرت مسیح موعود علیه السلام راجع به حضرت عمر می فرمایند در رابطه با خشم حضرت عمر نقل شده است که کسی ازش پرسید که قبل از اسلام خیلی عصبی بودی؟ حضرت عمر پاسخ داد که الان نیز به همان اندازه عصبی هستم، اما قبلا بی محل عصبانی می شدم، اما حال بر محل خشمگین می شدم. جامع بن شداد از یک عزیز نزدیکی خود روایت میکند که من حضرت عمر بن خطاب را شنیدم. او می گفت ای خدا، من ناتوان هستم، مرا توانمند بساز، و من تندمزاج هستم، مرا نرم کن، و من خسیس هستم، مرا سخاوتمند بگردان. بابت اولین سخنرانی بعد از اینکه حضرت عمر به منصب خلافت رسید، روایت‌های متعدد یافت می شود. در یک روایت نقل شده است، حمید بن هلال روایت می‌کند کسی که هنگام وفات حضرت ابوبکر موجود بود برای ما تعریف کرد وقتی حضرت عمر از مراسم خاکسپاری حضرت ابوبکر به پایان رساند، وی از دست خود خاک تربتش را تمیز کرد، سپس برخاست و گفت حتما خداوند متعال شما را شریک من و مرا شریک شما امتحان کرده است. و به مردم گفت او خدا بعد از 2 رفیقم مرا برای شما باقی گذاشته است. سوگند به خدا هر امر شما که پیش من آورده می شود به جز من هیچ کسی به آن رسیدگی نخواهد کرد، و امری که در دسترس من نخواهد بود برای انجام اون من مردم نتوانند و امین برخواهم گذاشت. یعنی مردم تعیین خواهند کرد که مسئولیت شما به عهده خواهند داشت و مواظب امور باشند. اگر مردم رفتار خوبی داشته باشند، من نیز با آنها به روش خوبی برخورد میکنم، و اگر آنها مرتکب بدفعلی میشوند، من مجازاتشان خواهم کرد. حسن میگوید به گمان ما اولین سخنانی که حضرت عمر ارائه کرد بدین قرار است و حمد و ستایش خداوند متعال را بیان کرد. سپس فرمود اما بعد من از طریق شما در مورد آزمایش قرار گرفتم و شما از طریق من، و من بعد از درگذشتن 2 رفیق برای شما باقی گذاشته شدم. پس هر امری که پیش ما اتفاق می افتد شخصا رسیدگی میکنم، و امری که در دسترس من نمی باشد به خاطر انجام آن مردم نتوانند و امین تعیین خواهیم کرد. مردم توانمند و امین تعیین خواهیم کرد، و کسی که نیکی میکند ما بهش پاداش خوبی خواهیم داد، و خلافکار را تنبیه خواهیم کرد، و خدا از ما و شما بگذرد. جامع بن شداد از پدر خود روایت میکند که وقتی حضرت عمر روی منبر نشست، اولین کلام وی این بود و فرمود ای خدا، من تندخو هستم، مرا نرم خو کن. من ناتوان هستم، مرا زورمند بساز، و من خسیس هستم، مرا سخاوتمند برگردان. جامع بن شداد از پدر خود روایت میکنند وقتی حضرت عمر به عنوان خلیفه منتخب شد و روی منبر نشست و فرمود میخواهم چند کلمات را پیش شما بگویم، شما باید آمین بگویید. این اولین کلام بود حضرت عمر بعد از آن که به عنوان خلیفه منتخب گشتند بگویند. حسین موری بیان میکنند که حضرت عمر فرمود عرب ها مانند شتر مهار کرده هستند که دنبال رهبر خود میروند، پس این مسئولیت به عهده رهبر است که ببیند چطور باید سواربانی بکند. تا جایی که به من مربوط است حتما این را بر راه راست خواهم داد. روایت قبلی که در آن ذکر آمین گفتن شنوندگان آمده است، شرح و بسط و آن بیان نشده است، یا در همان روایت بابت مهار کردن ذکر شده باشد. به هر حال
حضرت عمر بعد از اینکه به عنوان خلیفه منتخب شد 30مین روز یک سخنرانی مفصل را ارائه داد. شرح آن بدین قرار است که وقتی به حضرت عمر خبر رسید که مردم ازش میترسند، بین مردم طبق فرمانش صدا برای برگزاری صلات جامع بلند کرده باشید. مردم حاضر شدند. او جایی که حضرت ابوبکر پاها میگذاشت آنجا نشست. وقتی تمام مردم جمع شدند و او بلند شد و حمد و ثنای خداوند بیان کرد و صلوات بر نبی صلی الله علیه و آله و سلم فرستاد و فرمود که شنیدم مردم به سبب خشونت ازم میترسند و از تندی ترس دارند و میگویند که عمر در زمانی هم بر ما سختی میکرد وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در میان ما بودند و در زمان ابوبکر هم سختی میکرد. اکنون چه میشود در حالی که حاکم شده است؟ و هر کسی این حرف زد راست گفته. بی تردید در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله بودم و غلام و خادمشان بودم و هیچ کس به پای رأفت و رحمت ایشان نمیتواند برسد. خداوند ایشان را این صفت بخشیده بود، این ویژگی بخشیده بود و از اسمهای خود 2 اسم رؤوف و رحیم عطا کرده بود و من مانند شمشیر بدون نیام بودم و اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله میخواهند مرا در نیام بکنند یا من را رها بکنند تا دیگران را قطع کنم یا این که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله درگذشتند و ایشان به من راضی بودند و شکر خداوند است که من به این حال خوشحال هستم. پس از آن ابوبکر حاکم مردم شد و او از آن چنان فردی بود که هیچ کس از میان شما منکر قلب و رقیقش و نرمی نیست و من خادمش و یاورش بودم. من سختی خودم را با نرمی و مخلوط می کردم و مانند شمشیر به دستش بودم و او من را به نیام بکند یا من را رها بکند و من قطع کنم. من همراهش این چنین بودم تا اینکه او درگذشت و با من در حال که با من راضی بود. الحمدلله این راستا در این راستا من سعادتمند بودم. پس از او من حاکم شده شما شدم. پس بدانید که آن تندی خواسته شده است و اکنون بر کسانی که به مسلمانان ظلم میکنند علیه آنان آشکار می شود، اما بر شما کاسته می شود، اما علیه دشمنان آشکار می شود. کسانی که دیندار و نیکو و صاحب مرتبه هستند با آنان بسیار رحم می کنم، همانند که آنان با یک دیگر انجام می دهند. نباید هیچ کس را در این وضعیت ببینم که بر دیگر ظلم بکند. اگر کسی این طور کند من رخسارش را به خاک آلود می کنم و پای خودم بر آن خواهم نهاد تا اینکه از حق آشنا بشود. یعنی بسیار سختی می کنم. ای مردم، شما حق زیادی بر من دارید و من شما را آگاه می کنم و شما می توانید از من سوال کنید و شما حق دارید. وقتی من از مالی چیزی خرج کنم از شما پنهان نکنم و نه از مال غنیمت که خداوند برای شما فرستاده است چیزی برای کار خداوند نگه دارم. شما بر من حق دارید که مال به جای خود خرج شود و شما حق دارید که من یارانه شما را پرداخت بکنم و شما حق دارید که من شما را به هلاکت نیندازم. وقتی شما همراه لشکر بروید آن موقع مانند پدر از بچگان شما محافظت بکنم تا اینکه برگردید. من حرفهای خودم گفتم و از خداوند برای خودم و شما خواستار بخشش هستم. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در مورد خلافت حضرت عمر ذکر کرده فرمود که این آیه همیشه مد نظر مسلمانان بود. ان تؤدوا الامانات الی اهلها، یعنی کسانی که اهل دولت هستند یا می توانند امور اداری را اجرا بکنند آنان را
امانت خود بسپارید و وقتی این امانت به این چنان فردی سپرده می شد، آن موقع این آیه همیشه مد نظر آنان بود که همیشه با دینداری و عدل امور را انجام بدهند. اگر از عدل صرف نظر کردید یا دینداری را مد نظر نداشتید و خیانت کردید، آن موقع خداوند با جوی می کند و مجازات می کند. تأثیر این بر حضرت عمر رضی الله عنه آنچنان غالب شد که مردم با دیدن این گریه کردند و تعجب کردند. حضرت عمر خلیفه دوم اسلام برای پیشرفت مسلمانان اینقدر قربانی کرد که مصنفین اروپایی که بر پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم اعتراض می‌کنند و علیه پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در کتاب‌های خود ناسزا می‌نویسند که نعوذ بالله ایشان دیندار نبودند، آنان هم بابت ذکر ابوبکر و عمر اقرار می‌کنند که آنان بسیار زحمت کشیدند و مثال این چنین زحمت و قربانی به حاکم دنیاوی دیگر دیده نمی شود. به طور خاص از حضرت عمر بسیار ستایش می کنند و می گویند که ایشان آنچنان فردی بود که برای اسلام و برای پیشرفت مسلمانان بسیار زحمت کشید، اما با وجود داشتن صدها کارمندان بسیار سختی ها را تحمل می کرد و این آیه همیشه مد نظرش بود که ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اهلها و این که و اذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل، وقتی از خداوند امری به عهده شما سپرده می شود و مردم و برادران شما را برای دولت و امارت انتخاب کنند، آن زمان فریضه دارید که عدل کنید و تمام قوا را برای خدمت بنی نوع انسان به عمل بیاورید. بنابراین رخداد حضرت عمر بسیار دردناک است. وقتی زمان وفاتش فرا رسید و فردی او را ظالم گمان کرد و به سبب جهالت خود عمه زد و او وفات خود را باور کرد و یقین داشت و با درد روی تخت خواب می لرزید و چندین بار می گفت اللهم لا علی ولا لی، اللهم لا علی ولا لی. ای خدا تو من را حاکم کردید و امانتی به من سپردید. من نمیدانم آیا حق این را ادا کردم یا نه. اکنون زمان وفات فرا رسیده و من این جهان را رها کرده پیش تو حاضر می شوم. ای خداوند، من به پاداش عمل خود اجر خوبی یا خواستار جایزه نیستم، بلکه ای خداوند میخوام که تو بر من رحم بفرما و من را ببخش و اگر در انجام وظیفه کوتاهی کردم در آن صورت صرف نظر کن. عمر آنچنان فرد جلیل القدر بود که اهل جهان نظیر عدالت عمر مطرح میکنند، تعریف میکنند و آنچنان افراد در این جهان خیلی کم هستند که این آیه را مد نظر داشته باشند و اذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل. وقتی این جهان را وداع میکند و در این وضعیت و اضطراب وفات مییابد که تمام خدمت برای بهبود دولت و مردم انجام داد و برایش حقیر بود و خدماتی که در دیدگاه مسلمانان مورد ستایش بودند و اقوام بیگانه هم از آن ستایش کرده، بلکه افرادی از کشوران دیگر هم با الفاظ خوبی یاد کردند و خدماتی که نه تنها افراد آن زمان بلکه امروزه بعد از گذشت 1300 سال کسانی که به صاحب عمر حمله ور می شوند، وقتی به ذکر خدمات عمر می رسند می گویند بی تردید عمر فرد بی نظیر بود. خدماتی که در نگاه حضرت عمر حقیر بودند و اضطراب داشتند که اللهم لا علی ولا لی.
ای خداوند، امانتی به من سپرده شد، نمیدانم که حقش به جایی آوردم یا خیر. من از تو التماس میکنم، درخواست میکنم که کوتاهی من را ببخش و از مجازات مصون دار. بعد در سخنرانی محسن جهانی حضرت مسلم موعود رضی الله عنه بیان کرد که حضرت عمر انسانی بود که در موردش مورخان مسیحی نوشتند اون چنان دولت را اداره کرد که نظیر اون دیده نمی شود و مورخین به رسول اکرم فحش می دهند، اما از حضرت عمر ستایش می کنند. اون فردی که همیشه در صحبت کسانی بود و تا دم مرگ آرزو کرد که به پای رسول کریم صلی الله علیه و آله و سلم جا داده بشود. اگر از فعل پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چیزی آشکار می شد که ایشان برای رضای خداوند عمل انجام نمیدهند، در آن صورت فردی مانند حضرت عمر این مرتبه را فرا می گرفت و آرزویی داشت که در پای ایشان جا داده می شود بشود. حضرت مسلم موعود این امر را اثبات می کنند که به سبب غلامی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، به سبب تربیت ایشان، حضرت عمر امور عدالت انجام داد و ترس خدا داشت. حضرت عمر با اهل بیت چگونه احترام ورزید، بابت این حضرت مسلم موعود رضی الله عنه فرمود حضرت عایشه مدت طولانی بعد از وفات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم زنده ماند. در زمان حضرت عمر ایران فتح شد و آسیای بادی از آنجا آورده شدند که در آنان آرد باریک ساییده می شد. وقتی اولین آسیای بادی در مدینه شروع به کار کرد، آن موقع حضرت عمر دستور داد که اولین آرد در خدمت حضرت عایشه به طور هدیه فرستاده بشود. بنابراین به سبب طبق دستورش آرد ساییده در خدمت حضرت عایشه فرستاده شد و کلفت حضرت عایشه از آن آرد نان پخت. زنان مدینه قبلا که آرد باریک و سعیده ندیده بودند، آنان هم در خانه حضرت عایشه جمع شدند تا آرد سعیده و نان را نگاه بکنند. تمام حیات از زنان پر شده بود و منتظر بودند تا نانی که از آن آرد پخته بشود نگاه کنند. حضرت مسلم موعود خطاب به زنان میکنند و فرمود که شما فکر میکنید که شاید آرد از جنس دیگر باشد، آرد عجیبی باشد. آن آرد از جنس دیگر نبود، بلکه از جنس کمتر بود که شما هر روز میخورید. آردی که زن هر روز میخورید، آردی که زن فقیران میخورد از جنس آن کمتر بود، اما آردی که در مدینه بود جنس آن بهتر بود. جنس این آرد از اون بهتر بود. به هر حال نانی آماده شد و زنان نگاه کردن و تعجب کردند. آنان با تشویق نان را دست می زدند و می گفتند چقدر نان نرم است. آیا آرد بهتر از آن در جهان وجود دارد؟ نان که پخته شد، اما اینجا داستان عشق و احترام حضرت عایشه با حضرت محمد شروع می شود و او چقدر با محمد علاقه داشت. حضرت عایشه یک تیکه از نان گرفت و خورد و تمام زنان با تشویق به حضرت عایشه نگاه کردند تا وضعیت حضرت عایشه وقتی نان نرم می‌خورد نگاه کنند، شاید او با مزه بخورد و اظهار خوشحالی بکند. ولی وقتی لقمه در دهانش رفت وضعیتش آنچنان شد طوری کسی گلوی حضرت عایشه گرفت و اشکان از چشمانش جریان شد. زنان گفتند که سرکار خانم، آرد خیلی خوب است و نان اینقدر نرم است و به شما چه شده است که از حلق فرو نمی رود و به گریه افتاده؟ آیا این نقصی دارد؟ حضرت عایشه فرمود این هیچ نقصی ندارد و آرد خیلی نرم است و نان خوبی است و این چنین چیزی قبلا ندیده بودم. اما اشکان به خاطر این جریان
نشدند که در این نقصی است، بلکه به یاد آن روزهایی افتادم وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم آخرین روزها را سفری کردند و لاغر بودند و نمی توانستند غذای سخت بخورند، اما در آن روزها ما گندم را با سنگ ساییدیم و نان پختیم. او فرمود این نعمتها به توسط کسانی به ما داده شدند که انان در گذشته است و ما را این نعمتها داده شدند. این گفت و لقمه را برون انداخت، گفت این نانها از پیشم ببرید. من به یاد دوران پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم افتادم و نمیتوانم این نان بخورم. از حضرت ابن عباس مروی است که در دوران حضرت عمر اصحاب رسول الله صلی الله علیه و مدائن را فتح بودند و مدائن تخت کسرا بود و او به آنان دستور داد که حصیر در مسجد پهن کنند و درباره مال غنیمت دستور داد که روی حصیر بیاندازند. پس از آن اصحاب رسول جمع شدند و اولین کسانی که خواستار مال غنیمت بود آن حضرت حسن بن علی بود. و عرض نمود که ای امیرالمومنین، مالی که خداوند به مسلمانان عطا کرده است از آن حق من بدهید. و حضرت عمر بهش با لبخند و تکریم 1000 درهم داد. پس از آن عبدالله پسر حضرت عمر جلو آمد و عرض نمود که ای امیرالمومنین، مالی که خداوند به مسلمانان عطا نموده است از آن حق من بدهید. حضرت عمر با لبخند و تکریم 500 درهم داد. و پس از آن پسر وی عبدالله پسر وی حضرت عمر جلو آمد و عرض نمود که ای امیرالمومنین، مالی که خداوند به مسلمانان عطا نموده است از آن حق من بدهید. حضرت عمر با لبخند و تکریم 500 درهم داد. عبدالله بن عمر عرض نمود که ای امیرالمومنین، من آدم نیرومند هستم و جلوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله با شمشیر جنگ می‌کردم و حسن و حسین آن زمان بچه بودند و در کوچه های مدینه راه می‌رفتند. شما آنان را 1000 درهم دادی و من را 500. او فرمود بله، بروید و پدر همانند که هر دو دارند بیاورید و مادری همانند که مهمانند مادر هر دو بیاورید و پدر بزرگ همانند پدر بزرگ هر دو باشد و مادر بزرگ همانند مادر بزرگ هر دو باشد و عمویی که همانند عموی هر دو باشد و دایی که همانند دای هر دو باشد و خاله که همانند خاله هر دو باشد، پس حتما نمیتوانید پیش من بیاورید. ابو جعفر روایت میکند وقتی حضرت عمر تصمیم گرفت که برای مردم یاران تعیین کنند و تصمیم گیری وی از همه بهتر بود، مردم عرض کردند که شما اول از خودش شروع کنید. وی یعنی حضرت عمر فرمود نه، این درست نیست. چنانچه وی اول از خویشاوند نزدیک رسول الله صلی الله علیه و سلم شروع کرد. وی اول به حضرت عباس و بعداً به حضرت علی سهمش مقرر کرد. حضرت عمر بن خطاب حضرت امام حسن و امام حسین را دوست داشت، آنها را سوار میکرد و عطا میکرد همان گونه که پدرشان را عطا میکرد. روزی از یمن پارچه به طور هدیه دریافت شد و وی در بین پسران اصحاب تقسیم کرد و هر دو را از این هیچی نداد و فرمود از این هدیه چیزی مناسب و در خورشان نیست. سپس به نایب امیر یمن پیغام داد که در خور هر دو پارچه بفرستد. این ذکر انشاءالله در آینده ادامه خواهد یافت. الان بعضی از مرحومین را ذکر میکنم و بعد از نماز جمعه نماز جنازه هم اقامه خواهم کرد. اولین ذکر خانم سهیل محبوب همسر آقای فیض احمد گجراتی درویش مرحوم ناظر بیت المال است. خانم سهیل در سن 90 درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. به فضل خداوند موسیه بودند. از خانواده تحصیل کرده استان بهار تعلق داشت. پدرش احمدی نبود ولی مادرش بعد از بیعت پدر از خود
کتاب‌های سلسله را مطالعه کرده شامل جماعت احمدی شد و تا 34 سال از بی‌اعتنایی همسر به شدت اذیت شد، ولی برای احمدیت پا بر جا و ثابت عزم ماند. همسرش احمدیت را قبول نکرد ولی مخالفتش را ترک گفت و پسران هم با خانواده احمدی ازدواج کردند. همین گونه خانم سهیله هم با خانواده احمدی ازدواج کرد. در سال 1958 اولین بار مادر مرحومه با دختر خود سهیله محبوب قادیان اومد. خانم سهیله میگوید که شهر قادیان علاقه زیادی داشت. بسیار دعا کرد که به هر گونه‌ای در قادیان زندگی کنند. به هر حال وی زندگی وقت کرد و آن وقت حضرت میرزا بشیر احمد ناظر خدمت درویشان بود. در پاسخ به نامه وقف به وی نوشت که درباره وقف شما خبرم رسیده است. این تصمیم شما مورد ستایش است. در وقف اولین مسئولیت شما همین است که دین را یاد بگیرید و طبق احکام اسلام و احمدیت عمل بکنید تا بهترین اسوه استوار شود. چنانچه در سال 1964 وقف کرد و در همین سال 1964 با چودری عبدالله درویش ازدواج کرد و حاصل این ازدواج یک دختر به دنیا آمد، ولی چندی بعد از هم جدا شدند. سپس ازدواج دوم صورت گرفت. از چودری فیض احمد گجراتی درویش یک پسر به دنیا آمد ولی در سن کودکی درگذشت. مرحومه تا بازنشستگی تقریباً 30 سال در مدرسه دخترانی نصرت به عنوان مدیر توفیق خدمت یافت. ذکر دومین درگذشت راجع خورشید احمد منیر مربی سلسله از استرالیا است. انا لله و انا الیه راجعون. مرحوم موسی بود. وی عرصه زیادی در پاکستان منطقه های آزاد کشمیر توفیق خدمت پیدا کرد. یک مربی دلیر و ناترس بود. در عرصه خدمت در آزاد کشمیر دچار مخالفت شدید بود. اوضاع پرآشوب 74 با دلیری و جرأت مقابله کرد. حضرت خلیفه سوم مسیح در یک جلسه درباره وی فرمود آنجا یک مربی دلیر ما ساکن است، لقب دلیر بهش داد. ولی آقای راجع خورشید احمد منیر در راولپنڈی خانه خود را به جماعت هدیه داد و خلیفه چهارم مسیح در دوره خود این هدیه را قبول کرد. آقای راجع بعد از تقسیم پاکستان و هند به احمدنگر منتقل شدند. از اینجا جایی که بنیان جامعه احمدی نهاده شد آنجا درس می‌خواند. برای تأمین نیازهای شیخ مغازه در خانه باز کرد. در سال 1948 در ارتش فرقان هم شرکت کرد. در سال 49 در امتحان مولوی فاضل موفق شد و بعد از موفقیت در اولین کلاس شاهد جامعه به عنوان مربی سلسله به مناطق مختلف پاکستان و کشمیر توفیق خدمت یافت. در سال 1974 به خانه وی تاختند ولی با جرأت و پافشاری مقابله کرد و در نتیجه سنگ زدن مجروح شد. ولی به هر حال تمام افراد خانه محفوظ ماندند. وی برای پافشاری نصیحت می کرد و می فرمود به جماعت‌های الهی ابتلا و آزمایش پیش می آیند و در همین اوضاع با جرأت دلیری و جماعت‌ها بازدید می کرد. به خانه مردم می رفت و اکثر اوقات اتفاق افتاد که جایی که برای دید و بازدید برای دوره می رفت مردمان آن منطقه وی را گرفتند و زدند، ولی هیچ وقت گله و شکوه نکرد. وی 4 پسر و 4 دختر دارد. امروزها در استرالیا بود و همونجا درگذشت. ذکر بعدی ذکر ضمیر احمد ندیم است که در سن 56 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. مریض سرطان بود. جد بزرگ وی آقای رحیم بخش
صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام در سال 1897 احمدیت را قبول کرد. وقتی جد بزرگ وی شنید که امام مهدی ظهور کرده است، از روستای خود به اسم شکارپور ماچیان استان گرداسپور برای شرکت در جلسه سالیانه قادیان رفت و بیعت کرد و سپس به خویشاوندی خود به اسم مهردین خبر داد. وی هم رفت و بیعت کرد و سپس از تبلیغش تمام روستا احمدیت را قبول کرد. وی آقای ضمیر بعد از فرا گرفتن تحصیلات از جامعه احمدیه چند مدت در میدان عمل زیر سرپرستی نظارت اصلاح ارشاد مقامی توفیق خدمت یافت. بعداً در اداره منصوبه بندی و بعد از این در نظارت اصلاح ارشاد مقامی توفیق خدمت پیدا کرد. از سال 2005 تا دم وفات سمت معاون ناظر وصیت شعبه استقبالیه داشت. خداوند بهش یک دختر و یک پسر عطا کرد. پسرش هم مربی است. آدم خیلی اجتماعی بود، بازی کن بود، به خاطر بازی بسکتبال روابط خوبی داشت. و از این روابط برای جماعت استفاده هم میکرد. تهجد میخواند، بر خداوند متعال توکل میکرد و در اوضاع وخیم خواندن نوافل و نوشتن نامه به خلیفه زمان عادتش بود. خداوند متعال نوافل و دعاهایش را قبول کرد. ذکر بعدی ذکر عیسی موکی تلیمی از تنزانیا است. وی چند روز پیش درگذشت انا لله و انا الیه راجعون در خانواده مسیحی به دنیا آمد و در 19 سالگی به سبب اوضاع حوالی به مذهب گرایش پیدا کرد و اسلام را قبول کرد. چند سال بعد با عقاید جماعت احمدی آگاه شد و در سال 1992 بیعت کرد، شامل جماعت احمدی شد. بعد از بیعت مرحوم تحول پاکی در وجود خود احساس کرد و خویشاوند نزدیکش هم این تحول را مشاهده کردند و از دیدن و مشاهده کردن تحول این در شوهر زنش هم بیعت کرد. بعد از بیعت مرحوم برای رشد افزایش اطلاعات دینی خود بسیار تلاش کرد و این کار هم موقعیت تبلیغ دین اسلام احمدیت از دست ندادند. در پرداخت احیانه از همه پیشی می جست. بارها اذعان داشت که با خرج کردن در راه خدا و در کسب و کار برکت پیدا می شود. و این کسب و کار داشت، خیلی خوش رفتار و خوشخلق و آدم خاکی بود. با واقفین زندگی، مسئولان و کارمندان مؤدبانه رفتار میکرد. مرحوم موسی بود. در بازماندگان 2 همسر و 10 بچه به یادگار گذاشتند. مسئول و جماعت تنزانیه می نویسد مرحوم رئیس دارالاسلام تعیین شد. ویژگی ساده زیست در وجود ایشان آشکار و روشن بود، به خاطر همین در دلهای مردم جا پیدا میکرد، مخفیانه خدمت میکرد. بعداً به عنوان نایب امیر تنزانیه منصوب شد و با معیار و سطح بالا از عهده این سمت بر آمد. یک بزرگ صاحب رأی بود، همیشه نظام و احترام جماعت را مد نظر خود داشت. احمدی ها را برای اتحاد و یک پارچگی و برای همبستگی با خلافت درس میداد و نصیحت میکرد. نیازهای شخصی کارمندان جماعت را هم در نظر داشت. به هر نحو تلاش میکرد، بلکه کارمند را صبح با ماشین همراه خود به اداره می برد تا در اتوبوس ها وقت تلف نشود. در خانه خود یک اتاق را برای نماز مشخص کرده بود، همانجا نمازها می خواند. وقتی برای تشخیص سهم ارث بهش گفته شد، اول از همه سهم ارث خود را تشخیص داد و سهم ارث خود را پرداخت کرد.
ذکر بعدی ذکر آقای شیخ مبشر احمد سرپرست نظامت تعمیر قادیان است که پسر شیخ اسرار احمد از کیرنگ به تیشه هند بود. چندین روز قبل از بیماری کرونا درگذشت. سنش 33 سال بود. انا لله و انا الیه راجعون. مرحوم احمدی پیدایشی بود. خانواده ایشان از خانواده قدیم احمدی ها بود. بی نهایت آدم خوشخلق، نمازخوان و برای خدمت به دین آماده بود و خادم سلسله بود. از بچگی با مسجد وابستگی خاصی داشت. 8 سال در نظامت تعمیر با شیوه عالی به عنوان سرپرست خدمت میکرد. با جدیت و سخت کوشی فعالیت میکرد و دقیق کار میکرد و خیلی دقیق کار میکرد و بازماندگان به جز همسر، والدین، 2 برادر و 1 خواهر به یادگار گذاشته است. جنازه بعدی جنازه آقای سیف علی از سیدنی است که درگذشته است. انا لله و انا الیه راجعون. به فضل خدا موسی بود. از طرف مادر چودری محمد علی و چودری گام خان اصحاب حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند که نوه ایشان بود. برادرش حیدر علی ظفر که مبلغ سلسله جرمنی است و امروزها نائب امیر است، وی میگوید که در سال 1961 دیپلم گرفت، در حیدرآباد استخدام شد و بعد از این خرج تحصیلات 2 برادر را تحمل کرد و خرجهای ما هم تأمین میکرد و والدین را هم از خود گذشته خدمت میکرد. بی نهایت اجتماعی، نرم لهجه، آدم خاکی بود. با بچه ها با شفقت و با نوجوانان با محبت برخورد میکرد. با نظام جماعت و خلافت ارتباط محبت آمیز و اطاعت داشت. همیشه به بچه های خویش درس محبت و اطاعت داد. مسئولان را بسیار گرامی می داشت. دوست نداشت که شکایتی درباره مسئولان را به هیچ وجه گوش کند. انسان دعاگو بود. نماز تهجد می خواند و نمازها را با دقت ادا می کرد. وقتی در پاکستان بود به عنوان سکرتری مال و وقف جدید توفیق خدمت پیدا کرد. سپس در میرپور خاص حضرت خلیفه 4 مسیح وی را به سمت رئیس جماعت منصوب کرد و تا آغاز امارت به عنوان رئیس خدمت کرد. بعد از شهادت دکتر عبدالمنان صدیقی به عنوان امیر مقامی و امیر ناحیه توفیق خدمت یافت. تا روانگی به استرالیا امیر ناحیه میرپور خاص ماند. در تنظیم‌های ذیل هم توفیق خدمت یافت. همین گونه تا مدت روانگی به استرالیا به عنوان امیر ناحیه میرپور خاص بود. همین گونه در استرالیا عضو گروه قضاییه بود و نایب رئیس اول انصار الله بود و همین گونه در جماعت از سال 2016 به عنوان سکرتری ازدواج فعالیت میکرد و 2 پسر در زندگیش درگذشتن. با صبر این صدمه را تحمل کرد. به هر حال در بازماندگان به جز همسر 4 پسر و دختر گذاشته است. جنازه بعدی جنازه آقای مسعود احمد حیات پسر رشید احمد حیات است که در سن 80 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. در خانوادهش هم احمدیت از توسط حضرت بابو عمر حیات پسر چودری پیربخش آمد. عمر حیات در سن 14 سالگی در سال 1898 بیعت کرد. در سلسله احمدیه شامل شد. اولا در ارتش توفیق خدمت پیدا کرد، سپس به کینیا رفت. آقای مسعود حیات در سال 1967 از کینیا به انگلیس آمد و سپس همینجا تابعیت گرفت. بی نهایت خوش‌طبع و
پایبند روزه و نماز بود. خوشقول که یک انسان اجتماعی، مهمان دوست، مهربان و دلسوز بود. 2 بار به حج رفت. با حضرت خلیفه چهارم مسیح در کشورهای مختلف در طور رسمی خدمات رانندگی و محافظت انجام داد. وقتی در سال 1983 مسجد الاحد خریداری شد، سهم بزرگی در این مرحوم و همسرش طاهر حیات اهدا کرد. وقتی جماعت پل قرمز لندن تقسیم شد، اهل این منطقه مسجد جداگانه و شخصی نداشتند. وقتی جماعت پل قرمز لندن تقسیم شد، اهل این منطقه مسجد جداگانه و شخصی نداشتند. وقتی معلوم شد، از بخش خانه خود برای مسجد وقف کرده. اینجا برای 3 سال مرکز جماعت مستقر ماند و کارهای مختلف جماعت اینجا برگزار می شد. 2 پسر دارد، همسر دوم دارد. همسر اول درگذشته ولی همسر دوم دارد و 2 پسر دارد. خداوند متعال با تمام مرحومین رفتار رحم و مغفرت کند و نسل‌هایشان را با احمدیت ملحق بسازد و دعاهای ایشان و بزرگان ایشان برای نسل‌های آینده قبول بشوند، همانگونه که قبلا اعلام کردم که بعد از نماز جنازه ها را اقامه خواهم کرد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.